سخنرانی ولیعهد ایران در کنفرانس محافظه‌کاری در واشنگتن چه آتشی به جان فرقه جنون جمهوری اسلامی و ایران ستیزان انداخته است. آیا آنگونه که فرقه جنون و جمهوری اسلامی توسط عوامل امنیتی و هدایت شده خود مدعی هستند، آیا اپوزیسیون جمهوری اسلامی بی عرضه و شالاتان است؟ چرا جمهوری اسلامی و فرقه جنون فعالیت‌های اپوزیسیون ملی را عکس بیان می‌کنند و سیاه نمایی می‌کنند؟ در روزهای گذشته بعد از بیرون آمدن مسعود پوزیده و انتصاب او به عنوان رئیس جمهور جمهوری اسلامی و فعال شدن تیم رسانه‌ای اصلاح طلبها برای بازگشت به گفتمان غالب، فرقه جنون و جمهوری اسلامی هم صدا و عیان همکاسه شدند و بیشتر از قبل در راستای تخریب اپوزیسیون ملی و ولیعهد تلاش می‌کنند. عوامل امنیتی نهان و پنهان جمهوری اسلامی در سوشال مدیا خط می‌دهند، حامیان فرقه جنون لجن پراکنی می‌کنند. اپوزیسیون واقعی که ساخته جمهوری اسلامی نیست چه کارهایی را پیش برده است. اپوزیسیون ملی بی عرضه است یا حامیان امنیتی جمهوری اسلامی و فرقه جنون که با شادی و سرافرازی ملت ایران مخالفند؟ این پرسش ها را با تعدادی از فعالین سیاسی ملیگرا در میان گذاشتم. چرا تیم امنیتی و رسانه‌ای اصلاح طلب ها بیشتر از گذشته شروع به تخریب اپوزیسیون ملی کرده است؟ فرقه جنون چه سهم و سودی در بقای دیکتاتوری جمهوری اسلامی دارد؟ مخاطب مجله تصویری سینما رکس هستید. این برنامه وضعیت قرمز است. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. سعید، سخنرانی شاهزاده رضا پهلوی چه اهمیتی داشته؟ من فکر میکنم که بسیار مهم بود به لحاظ متنی که سخنرانیشون استفاده کردن. به نظر من یک نقشه راه است برای مخالفین جمهوری اسلامی که بتونند چطور با این بخش واقعا روز به روز گسترش یابنده‌ای از جامعه آمریکا به طور خاص و جوامع غربی به طور عام که به سیاست بین‌المللی و سیاست گرانه بین‌المللی فعال به دید شک نگاه میکنن، نشون به روابط بین الملل یک نگاه سرد واقع گرایانه خیلی متمرکز بر منفعت ملیشون هست. چطور میشه به اینها توضیح داد که چرا حمایت از ملت ایران، حمایت از انقلاب ملی ملت ایران علیه جمهوری اسلامی به سود اون هست؟ چرا باید از این انقلاب ملی حمایت بکنه؟ و این بسیار مهم هست برای اینکه شما در جوامع غربی که کنید این نیرویی که حالا بهش شما انزواگرا بگید، بهش واقع‌گرا بگید، هر چی میخواید بگید، این نیرو پیروزی های بیشتر هست، رو به افول نیست، یک نیروی رو به صعودی هستش. و این سخنرانی واقعا یه مسیری جلوی پای مخالفین جمهوری اسلامی روشن میکنه که خودشون رو به شکل یک شریک و نه اعانه بگیر و مزد بگیر به سیاستگزاران جهانی بشناسونن، که به جای اینکه روزه بخونن و اشک بگیرن که آقا ما بدبختیم و ما رو میکشند و فلان این حرفها، از منافع متقابلی که ما داریم با هم برای سرنگونی جمهوری اسلامی صحبت بکنن، که به جای اینکه از خودشون رو نمیدونم که زندگی خودشون و مصائب خودشون داستان بگن، یک ایده و طرح کلی برای حال و آینده ملت بزرگ ایران حرف بزنن. من به نظرم این یک زبانی هستش که در شأن ملت بزرگ ایران هم هستش. این شأن ملت بزرگ ایران که این نیست که شما هی برید دائم بگید آقا ما بدبختیم، نمیدونم بیاید به ما بکنید، بیاید ما رو از دست اینها نجات بدید.
و این گوش شنواتری هم در جوامع غربی پیدا میکنه. چون که من گفتم میبینید جوامع غربی ظرف اخیر سهمشون از اقتصاد جهانی با رشد بسیار سریع کشورهای مثل چین، مثل هند، مثل برزیل، سهمشون از اقتصاد جهانی روز به روز کوچکتر میشه. تجربهشون از سیاست‌های گرایانه‌ای که داشتن در این 2 دهه، مخصوصا در افغانستان، بیش از $1 تریلیون هزینه شد و دستاوردش برای اونها اگر منفی نبوده، صفر بوده، راهشون بسیار منفی هستش به اینکه آقا در جای دیگه دنیا چی میگذره. و ما باید بتونیم با یک نگاه واقعیانه و از نگاه یک شریک، از نگاه منافع متقابل با این صحبت کنیم. و از شما سخنرانی شاهزاده رضا پهلوی رو اگر گوش بدید، تأکیدش بر همین هست. اتفاقا یکی از یعنی اصلا بر این اساس بنا نهاده شده و این حرف رو دقیقاً اون جایی میزنه. این به نظرم بسیار مهم هست. این حرف رو رفته و دقیقاً اون جایی میزنه که همون جا این حرفا رو میزنه که آقا به ما چه ربطی داره جاهای دیگه چه اتفاقی داره میفته. اونجا آدم هایی که بودن، بسیاریشون در واقع چهره های شناخته شده و مؤثر حزب جمهوری، چه حالا در موقعیت های رسمی مثل سناتور، مثل نماینده، در موقعیت های رسمی، یعنی کسانی که اندیشه ساز هستن، کسانی که سیاست ساز هستن. و بسیاری از اینها در دولت بعدی که اگر مثلا ترامپ روی کار بیاد، اینها در اونجا نقش خواهد داشت. و این نظر بسیار مهم بود که این سخن که چرا سرنگونی جمهوری اسلامی به سود شما هست، به سود منافع ملی شما هست، نه از، بازم تاکید میکنم، نه از موضع متکدی، نه از موضع یک آدمی که اومده گدایی بکنه، که شاهزاده اونجا به درستی بر این تاکید کرد، از موضع کسی که داره میاد میگه که ما یک چیزی میتونیم بذاریم سر میز، اون اراده که ملت بزرگ ایران برای سرنگونی جمهوری اسلامی هست، و با هم همکاری بکنیم برای اینکه بتونیم به منافع متقابل. اتفاقا یکی از نکات خیلی جذاب و جالب سخنرانی شاهزاده همین بود که موضوع شراکت رو مطرح کرد و مانند خیلی از مزد و فاند بگیران و اینا کربلایی اونجا شهر نداد و نمیدونم الانم تو ایام محرم مسلمین و مسلمات هستیم نیومدن این کارا رو بکنن. یکی از دلایلی هم که فکر میکنم فرقه جنون این گونه دارن حمله میکنن و این گونه دارن چی میکنن، به خاطر اینه که انتظار داشتند که خودشون اونجا باشند که گریه زاری بکنند، نمیدونم سینه بزنند تا جهان دلشون بسه آقا ایرانی جماعت نیاز به دلسوزی جهان نداره، جهان اگر میخواد خاورمیانه جای درستی باشه خب باید به شراکت ایرانیان اهمیت بده. و این برابر نگاه کردن و این نگاهی که شاهزاده داشتن که آقا نگاهی برابر داشت نسبت به جهان داشتن، نکته خیلی جذاب و جالبی واسه من بود. چند تا سوال در 24 ساعت گذشته به وجود اومده. مثلا برخی از رسانه‌های فارسی زبان سعودی مدعی هستند که این مهمترین سخنرانی شاهزاده بوده تا کنون در چنین جاهایی که انقدر مهم باشه و اینا سخنرانی نداشته. آیا این گونه است؟ نه، شاهزاده در این مدت جای بسیاری صحبت کرده با آدم‌های مهمی، چه حالا بعضیش عمومی بوده، بعضیش خصوصی بوده. متن خود سخنرانی به نظر مهم بوده. من یک نکته ای رو هم بگم. ببینید شما با قلقلک دادن احساسات افکار عمومی، خب تا یک مدتی میتونید، چند روز، خیلی اگه دیشید باشه چند هفته، ولی اگه شما نقشه‌ای برای شراکت نداشته باشید اونجا که بتونید یک مسیر راه بلند مدت بسازید، این توجه افکار عمومی نهایتا منجر به این میشه که حالا یک چند نفر از اینجا یک سودی ببرن، پاشون باز به این مجمع و به اون مجمع، چیزی برای ملت ایران ازش در نمیاد. این همین چیزی هستش که ما در جنبش مهسا هم دیدیم، بسیاری اومدن از کنار این جنبش در واقع خودش کردن، ولی همونهایی که حالا گیسشون رو میبریدن در پارلمان ها و فلان و اینها، خسار از دل اون که برای مردم ایران چیزی در نیامد. برای اینکه سیاست جهانی اینجور هست که یک چیزی در واقع افکار عمومی رو جریه دار میکنه، خب سیاسیون، حالا چه خارجی چه ایرانی، میان که میخوان سوار اون موج بشن
ولی اگه نقشه راهی مبتنی بر منافع مشترک اونجا نباشه، وقتی که این در واقع اون مسئله از نگاه افکار عمومی خارج میشه، توجه اون سیاسیون هم به اون دیگه وجود نخواهد داشت. همین اتفاقی هستش که خب میبینید به حال اتفاق افتاده. از این نظر مهم هست که ما بازم تاکید میکنم مخالفین جمهوری اسلامی باید بتونن این مسئله که چرا جمهوری اسلامی برود رو بر اساس منافع مشترک و تبیین بکنن. این که جمهوری اسلامی حقوق بشر رو نقض میکنه، آقا در این دنیا یک تعداد کثیر کشور هستن که حقوق بشر رو نقض میکنن، به یک تعداد زیادیشون اصلا دنیا توجهی نداره، با یه تعدادی هم که اصلا همین جوامع غربی خیلی بوجی موجی هستن به قول معروف. اون چیزی که منجر به این میشه که تونید حمایت جهانی رو به صورت مستمر و پایدار جذب بکنید برای پروژه سرنگون کردن جمهوری اسلامی، بحث منافع متقابل هست. و برای این باید شما همونطوری که شاهزاده در واقع نقشه راه رو نشون داد، نقشه راه و پلان داشته باشید. و الا تهش این میشه که یک سری که مردم اونجا هزینه بدن کشته بشن، یک سری هم از این یک نردبونی بسازن، حالا چه خارجی چه ایرانی، برن بالا برای خودشون. نقد دیگری که به شاهزاده شده اینه که چرا شاهزاده در جایی رفته صحبت کرده که راست افراطی بودن. نمیدونم برخی ادعا کرد، مدعی شدن اومدن صحبت کردن، یک طرف اومدن صحبت کردن که نمیدونم رسانه ها از چه رسانه‌ای داره صحبت میکنه و شاهزاده نباید از چنین رسانه‌هایی صحبت کنه، در حالی که شاهزاده بارها در بکرات در صحبت‌هاش به این نکته پرداختن که آقا واسه من آینده ایران و منافع ملی ایران و ایرانیان اهمیت داره. نمیدونم یک کامنتی در مورد این قضیه خواستی میتونی بدی. ولی سوالی که ازت دارم به جز این بحث شراکت که یک نکته خیلی مهم و قوی در این متن سخنرانی بود، چه مؤلفه‌های دیگه در این سخنرانی شاهزاده وجود داشته؟ من اون سوالی که کردی رو جواب بدم. ببینید، شاهزاده برای دفاع از منافع مردم ملت ایران و جلب حمایت جهانی با همه گروه‌هایی که گوش شنوا داشته باشن، گفتگو با اونها به سود ملت ایران باشه، گفتگو کردیم. این سالها با طیف‌های مختلف و متنوعی از افراد و احزاب از چپ تا راست گفتگو کرده. این نکته اول. این نکته دومی هم که این راجع به بحث راست افراطی میگن، این یک چیزی هستش که این در واقع گروه‌های چپ و مارکسیست و اینها در آوردن برای خودشون. هر کی خوششون نمیاد میگن اینا راست افراطیه. یک رسانه‌ای که سخنرانیشون رو من ندیدم پخش کرده باشه و میاد مدام اعتراض میکنه این چه جور اخلاق رسانه‌ای هست واقعا. جدا از این تا داخل در مورد رسانه داره صحبت می‌کنی، نکته جالبی که رسانه فارسی زبان سعودی واسه من داشت این بود که دیروز یک مناظره‌ای گذاشته بود بین دو نفر که عملاً تمام وقت رو به کسی داد که داشت حمله میکرد به شاهزاده رضا پهلوی، تمام وقت رو داد به کسی که داشت تهمت میزد، توهین میکرد، در حالی که همین شخص یک سال پیش من خودم شخصا باهاشون تماس گرفتم، به واسطه که اون زمان اصلا کسی هم نمیشناختش، به واسطه یکی از همکاران آشنا شدم، تماس گرفتم که بیارمشون مهمان برنامه باشن. تو یه مکالمه‌ای که با یکدیگر داشتیم فکر کنم 7 دقیقه 8 دقیقه صحبت کردیم، تو 7-8 دقیقه مدام از پدرشون مثال میزد که آخر سر برگشتم و گفتم آقا میخوای من با پدرت مصاحبه کنم نه با خودت، که بعدم دیگه مصاحبه باشون نکردم و بعدم که دیدم مثلا هیچ خبری ازشون نشد و بعد دیدم که سر از فرقه جنون در آوردن و هم دست فرقه جنون عذاب در اومدن. به اصولا در سالها و ماههای گذشته افرادی که اومدن دنبال دکونی بودن، دنبال دستکی بودن، دنبال این بودن که در سفرها کنار شاهزاده باشن و بعد همچین فضاهایی واسهشون فراهم نشد، عملا دیدیم که شروع به تخریب شاهزاده کردن، شروع به توهین کردن به شاهزاده کردن و به محضی که توهین کردن کمتر از 24 ساعت نگذشت که سر از رسانه فارسی زبان سعودی در آوردن و اونجا شروع کردن به توهین کردن و تهمت زدن و جعل تاریخ و جهل گفته ها و اتفاقات. اون سوالمو پاسخ بده در مورد دیگر مؤلفه ها که سوال آخرام هم ازت بپرسم. ببین، من باز اینو بگم، حالا اگه این نکته مهمتر، این نکات مهمتر، حالا اگه اون سوال پاسخ ندادم به خاطر وقت، حالا ناراحت نشو. ببینید،
شما اینکه بیاید بگید آقا حزب جمهوری خواه راست افراطیه، این که نشد حرف که. شما بعد نگاه میکنید این گروه هایی که این حرف رو میزنن چه کسی نیست؟ کسانی هستن که به جمهوری اسلامی رأی دادن، رأی میدن. همین چند وقت پیش رفتن رأی دادن به سری آدم جانی و اینا. یه سری از اینا مارکسیستن، طرفدار حزب تودن، طرفدار لنینن، طرفدار استالینن. یه سری از اینا همکار و حامی. خب شما که اصلا در جایگاهی نیستی که بخوای به دیگران هی بیای بگی افراطی افراطی. اونم کسانی که از چه چیزی دارن حمایت میکنن. این شاهزاده موضعش در همین سال چی بود؟ شاهزاده موضعش یک لیبرال دموکراسی سکولار مبتنی بر حقوق بشر، منافع ملی، تمامیت ارضی. و شما وقتی که در سابقت حمایت از حکومت‌های مثل جمهوری اسلامی و نمیدونم شوروی و گروه‌های حامی این داری، واقعا شما در چه جایگاهی هستی که به دیگران بگید افراطی؟ همین در همین سخنرانی اینا یک دروغی میگن که شاهزاده گفتن مردم ایران شایستگی دموکراسی رو ندارن. دروغ محضه. کجا این سخنرانی همچین حرف زده شد؟ حالا بهونه‌شون برای این تهمت چیه؟ میگن شاهزاده گفته چرا وقتی 70% نمایندگان اون لوی جرگه خواهان بازگشت پادشاه بودن، صدات قطع و وصل آمریکایی‌ها، شد. عذر صدات قطع شد. گفتی 70% که چی؟ اون نمایندگان لوی جرگه بعد از حمله آمریکا به افغانستان، این گزارشش هست، گزارش گاردین هست، خیلی روشنه. اینها خواهان این بودن که پادشاهی مشروطه برگرده. آمریکایی‌ها، آقای زلمای خلیلزاد و جمهوری اسلامی، آقای ظریف و اینها مخالف بودن. اینها با هم کردن، رأی اکثریت رو نادیده گرفتن و سیستم مورد نظر خودشون رو بر اکثریت تحمیل کردن و نتیجهش این شد که بعد از هزینه صدها میلیارد دلار افغانستان امروز دست طالبانه. ایشون فقط راجع به پادشاهی مشروطه هم حرف نزد، راجع به عراق هم حرف زد که در عراق هم اومدن یک سیستمی رو تحمیل کردن اونجا که این کشور رو چند پاره کردن، چند تیکه کردن. اونجا هم باز نتیجهش چی هستش؟ حرف ایشون خیلی روشن بود، این بود که کشورهای مختلف فرهنگ خودشون رو دارن، تاریخ خودشون رو دارن و یک کشور غربی نمیتونه بیاد رو که خودش میخواد برای این کشورها تحمیل بکنه. این حرف کاملا درستی هستش. این حرفی است که حالا یک در ورژن افراطی شو که اصلا خود این چپ ها میزنن. ورژن خیلی افراطی شد، اینها میگن دیگه که آقا میدونم این غربی ها میخوان بیان اونجا رو استعمار کنن. اینا شاید یک نکته بسیار درستی اونجا گفته و در جمع خود این آمریکایی ها این حرف زده، در جمع سیاستگزاران این حرف زده و حرف مهمی است که اینها بشنوند و بدونن که هر کشوری فرهنگ و تاریخ و ارزش‌های خودش رو داره. ما یک سری ارزش‌های جمعی مثل حقوق بشر و دموکراسی اینها، ولی اینکه اینها چطور در اونجا جاگیر و پاگیر بشن این نیستش که یک کشور غربی حالا چون ابرقدرت هست اونجا بیاد مثلا آقای برمر رو بذاره یا اونجا بیاد بگه آقا شما باید همه به این کرزایی رو قبول کنید، این قانون اساسی هم که ما میگیم رو باید اونجا بذارید. همین هستش که شکست خوردن و شاهزاده اونجا داره هشدار میده که شما برای ایران نمیتونید این کارو بکنید. یعنی برخلاف این چیزی که یک سری از اینا میگن که شاهزاده رفته اونجا که آقا بیایید من بردارید ببرید اونجا، نه، شاهزاده داره اونجا میگه که آقا شما نمیتونید برای کشورهای دیگه، و اینجا کشور خودش داره میگه ایران، آدم بردارید ببرید بذارید اونجا، تحمیل بکنید خواستتون رو. میگه ما میتونیم شریک باشیم، شما نمیتونید رئیس ما باشید.
اتفاقا شما نمیتونید کارمندای خودتون رو بیارید بذارید اونجا بخواید به مردم ایران تحمیل کنید. و به نظرم این حالا جواب اون سوال دیگه هم داده باشم، این هم به نظرم یکی از نکات بسیار مهمی بود که اونجا مطرح شد. سوالی که میخواستم ازت بپرسم دقیقا در مورد همین موضوع افغانستان بود که مادن گفتن که همین اشاره کرده که نمیدونم حالا یه عده مادن نیت خوانی کردن که منظور شاهزاده این بوده که آقا منو بذارید اونجا شاه باشم، نذاشید داخل افغانستان اونجوری بشه، الان واسه ایران این کارو نکنید. نمیدونم چرا نیت خوانی میکنن. به هر حال شاهزاده اگر منظوری داشته باشن خیلی راحت میتونن منظورشون رو بگن. دلیلش اینه که اینها دشمن ایرانند و عقده. یک دلیل اینم که اینقدر فکر کنم صدات قطع شد. فکر کنم گفتی عقده پهلوی دارن. صدات یکم قطع نمیشه. امروز داخل مصاحبه چرا صدات قطع و وصل میشه؟ گمان میکنم گفتی عقده پهلوی دارن، درسته؟ دشمنان عقده پهلوی دارن. اوکی، بله. من یه نکته بگم. من چند سال پیش این که اینقدر الان جیغ و داد میکنن دلیل داره. من چند سال پیش مثلا میومد میگفتن که خب باشه، و زمانی دارم میگم که استقبال از شاهزاده روشن شده بود، معلوم شده بود. قبلش دائم بهشون میگفتن آقا نه خارجی ها تو رو قبول دارن نه داخلی ها تو رو قبول دارن. بعد اینکه در واقع استقبال مردم، اینکه ایشون با فاصله پرطرفدارترین چهره سیاسی در ایران هستن، دیگه برای همشون روشن شده دیگه، خودشون هم میدونن. اینا میمدن میگفتن که خب شما طرفداری مردم رو دارید، ولی ببینید چه چیزایی ندارید. رسانه‌های خارجی با شما اصلا حرف نمیزنن، شما رو قبول ندارن. سازمان‌های جهانی و دولت‌های خارجی اصلا شما رو قبول ندارن، با شما حرف نمیزنن. و ایرانیان در واقع اون بخشی از جامعه ایرانی در خارج کشور که دسترسی به در واقع شبکه‌های قدرت ثروت دارن، اینا هم از شما خوششون نمیاد. حالا شما اگر که ما اینها رو داریم، این سه تا چیزی که گفتم، ولی خب ما مثلا حمایت مثل شما رو نداریم. کیا این حرفو میزدن؟ حالا من مایل نیستم اسم ببرم، ولی دارم فضای کلی رو میگم. پس شما باید با ما ائتلاف بکنید و در این ائتلاف هم سهم ما مثلا خب خالص هم بیشتر. الان ببینید، الان اینا دیگه اینقدر که اصلا دلیلش اینه که هیچ کدوم از اینا ندارن. مهمترین رسانه‌های خارجی سر و دست میگیرن که با ایشون صحبت بکنن. سازمان‌های جهانی، دولت‌های خارجی، چه آشکارا چه پشت پرده، تمایل دارن که با ایشون حرف بزنن و میزنن. ایرانیان موفق در خارج کشور، کسانی که دسترسی به شبکه‌های قدرت ثروت دارن، تمایل دارن که حرف ایشون رو بشنون، ببینن ایشون چی میگن. حمایت مردمی در داخل کشور رو هم که همچنان دارن و بیشتر میشه. اینا دیگه اصلا چیز به معامله بکنن و برای همین هم مدام مشغول تخریب هستن. حرف‌های خنده‌داری میزنن که واقعا مرغ پخته‌ام به خنده میندازه، ولی چون چیز دیگه ای ندارن خب باید برن تخریب بکنن. 2 نفرم اگه باور کنن براشون کافیه. مثلا یک حرفی که این مدت خیلی زدن که شاهزاده و مشاورینشون طرفدار شما اون زمانی که همه در جیب ظریف بودید که ما دنبال تروریست کردن سپاه بودیم. که
یکی از دلیل هایی که در نمیدونم صدای من الان داری، چون صدات قطع و وصل میشه مرتب سعید، نمیدونم الان فکر میکنم سعید صدامون نداره تا صدای من سعید. صدای شما رو دارم. داری صدای من؟ اوکی. خب یکی از دلایلی که مثلا در برنامه‌های متعدد همیشه گفتم که آقا اطرافیان شاهزاده رو باید حمایت بکنید، این حمله هایی که داره به اطرافیان شاهزاده میشه، یکی از مهمترین دلیلاش همین نکته‌ایه که سعید قاسمی نژاد الان مطرح کرد که اطرافیان شاهزاده، کسانی که نزدیک به شاهزاده هستند، در سالهای گذشته کاری کردند که اون چیزها و اون ادوات و اون ابزاری رو که فرقه جنون داشتن و دنبال سهم خواهی بودند و میخواستن سهم داشته باشند در اون چی و سهم زیادی هم میخواستن داشته باشند رو اطرافیان شاهزاده مهیا کردند که جهان و جهانیان، که رسانه ها، که مردم جهان بتونن صدای شاهزاده، دیدگاه های شاهزاده و اینجور چیزها رو بشنون و عمومیت پیدا بکنه تفکرات شاهزاده. خیلی خوشحالم از اینکه با گذشت زمان کم کم داره خیلی چیزها مشخص میشه، با گذشت زمان داره مشخص میشه که اطرافیان شاهزاده چه کارهای مهمی کردن، چه کارهای با اهمیتی انجام دادن. اگر امروز داریم میبینیم که در کنار اون ملیگرایی که کف خیابان‌های ایران داره روز به روز بیشتر میشه، صدای شاهزاده در رسانه‌ها هم داره، رسانه‌های غیر فارسی زبان داره بلند و بلندتر میشه. بدون تردید تیمی که اطراف شاهزاده است، تیم نمیدونم رسانه‌ایشون، تیمی که در دفترشون هستن، کسانی که دارن مستقیما باهاشون کار میکنن، تلاش‌هایی است که این بچه‌ها انجام دادن. ولی خب در سوشال مدیا خب فرقه جنون و جمهوری اسلامی که تکلیفش مشخصه که حمله میکنه، حالا جمهوری اسلامی که مشخصه چرا حمله میکنه، فرقه جنون هم حمله میکنه به این خاطر که مبادا اون ابزارهای رسانه‌ای که باید دست شاهزاده باشه به دستش برسه و صداش بخواد بلند بشه. چرا؟ چون دنبال سهم خواهی خودشون هستند و یک بخشی از ملیگرایان و طرفداران سامانه پادشاهی هم حالا یا گمراه هستند یا نمیدونم به چه دلیلی با اینها خیلی وقتها هم صدایی دارن میکنند. سال آخری که ازت دارم، با توجه به اینکه تیم رسانه‌ای ظریف بعد از روی کار اومدن پوزیده به عنوان رئیس جمهور جمهوری اسلامی خب داره حمله‌های خیلی بیشتری دارن میکنن، تیم ظریف داره دوباره باز میگرده به میدون، میخواد اون گفتمان غالب رو دوباره دست بگیره، عوام فریبی میخواد بکنه، جهان رو میخوان فریب بدن دوباره با گفته هاشون و فرقه جنون هم حملاتش خیلی بیشتر شده، مخصوصا بعد از این سخنرانی شاهزاده. فکر میکنی که این حمله هایی که از طرف جمهوری اسلامی و فرقه جنون همزمان داره انجام میشه به دلیل همکاسه بودن فرقه جنون با جمهوری اسلامی یا اینکه هماهنگ با یکدیگر هستند؟ ببینید اون به هر حال من بارها گفتم، به نظر من نزاع اصلی، محل اصلی نزاع همچنان 57 هست. دلیلش هم این نیست که ما دوست داریم که به عقب برگردیم و نمیدونم مباحث تاریخی رو کالبد شکافی بکنیم. دلیلش این هست که اون چیزی که ایران رو به این وضع رسونده اون ایدئولوژی بود که در 57 یک حکومت توسعه‌گرا، آزادی گستر و ایرانگرا رو سرنگون کرد و جاش جمهوری اسلامی رو آورد. جمهوری اسلامی یکی از بالهای 57 بود. جاش اگه یه بال دیگر هم می آورد وضع همین می بود یا بدتر. و از این نظر محل نزاع بازگشت به توسعه‌گرایی، به آزادی گستری، به ایرانگرایی است. و یک بخشایی در این اپوزیسیون هستند که اینها در دشمنی با ایران لنگه خود جمهوری اسلامی هستن، میخوان مثلا مملکت تجزیه کنن. میگن دیگه، حالا قبلا هی میگفتن آقا اینها نمیدونم شما تخیل میکنید. نه آقا، اینا شما برید در سوشال میدیا نگاه بکنید دیگه، خیلی واضح میگن. یک عده هستن که مثل خود جمهوری اسلامی اینا در اپوزیسیون هستن، میخوان که منابع ایران و منابع رو خرج آرمانهای کجا آبادیشون بکنن، میخوان مثلا خرج فلسطین بکنن. این داستان مثلا فلسطین که میشه اینا اصلا برق از تفازشون میپره. خب این لنگه خود جمهوری اسلامی هن دیگه. صحبت پایانی صرف نظر از این که اینها با هم همکاری سازمانی دارند یا ندارند، اینها به این دلیل که با همخوانی ایدئولوژیک دارند، اینها با جریان ملی
دشمنه. اینها خواهان این نیستن که قطار ایران برگرده روی رید ترقی و توسعه و تمدن. اینها میگن آقا ما چرا نباید این قطاری که با کله داره میره تو دره، چرا خامنه‌ای باید چیزش باشه، رانندش باشه؟ ما که در 57 خیلی بیشتر جانفشانی کردیم، ما باید رانندش باشیم. و گرفت و گیر به نظرم اینجا هستش. یعنی گرفت و گیر این هست که یک بخش‌هایی در این اپوزیسیون هستن که اینها دغدغه ایران ندارن. یک سریشون اصلا دشمن ایرانن، یک سریشون هم میگن آقا ما این ایران رو میخوایم خرج مطامع ایدئولوژیکمون بکنیم. خب از این نظر با بسیار شبیه جمهوری اسلامی هستن و با اینها شما نمیتونید متحد بشید. شما با کسی که هدفش اینه که آقا من میخوام یه بخشی از ایران رو بگیرم، ملک و طوایفی مال خودم باشه، یا میگه من میخوام یه بخشی از ایران رو بگیرم به فلان، تو با این که شما چجوری میخواید متحد بشید؟ شما با این چه اتحادی دارید؟ بدون تردید با کسی که تمامیت ارضی ایران رو نخواد و آینده ایران براش اهمیتی نداشته باشه، هیچ کسی هیچ اتحادی نمیتونه داشته باشه. صحبت پایانی چیزی داری؟ نه خیلی ممنون. من عذر میخوام اگر که میکروفونم بد بود. الان دیدم که یک میکروفون دیگه، 2 تا میکروفون اینجا هست، یکی دیگر انتخاب کرده بود. امیدوارم که گفتگو قابل استفاده باشه. قربونت. اگر قابل استفاده نباشه یه جاهایی که میخوام یک زمان دیگه در خدمت شما خواهم بود. قربونت، خدمت که طریق ماست، مخصوصا برای شمایی که اینقدر، شما و شماهایی که اینقدر کنار شاهزاده هستید و این کارها رو دارید انجام میدید. من یه نکته ایرم بگم. شما خیلی لطف داشتی اون نکته به در واقع کسانی که به شاهزاده کمک میکنند گفتی. منتها اون چیزی که من واقعا در این سالها دیدم این هستش که بیشترین تلاش و بیشترین انگیزه و بیشترین وقت رو خود ایشون میگذاره و این نکته هستش که من به نظرم دوستان جریان ملی باید بهش توجه داشته باشن که بر کار و تلاش خودمون بیفزاییم. برای اینکه نمیشه که حالا چه فعالین سیاسی رو میگم، چه کسانی که دلبسته این جریان هستن، خودشون رو عضوی از این میبینن، نمیشه که شما همه بار رو بگذارید گردن یک نفر. باید بر تلاش ها افزود. کسانی که اعضای احزاب و سازمان ها و نهادها هستن باید این نهادها رو بسازن، بیشتر تلاش بکنن. کسانی که کار رسانه‌ای میکنند، همینطور کسانی که این کارها رو نمیکنن ولی حامی این جریان هستن، باید بر حمایت سیاسی خودشون، تبلیغاتی خودشون، مالی خودشون از این نهادها، از این افراد، از این رسانه ها بیفزایند. برای اینکه این نه منطقی است نه درست و اخلاقی که یک جریانی که اینقدر بزرگ و گسترده هست با یک بخشی از این بار رو واقعا بر دوش یک نفر بگذاره. مهم هست که کل این جریان در واقع بتونه کمک بیشتری بکنه به فعالیتایی که شاهزاده در این مدت با امکانات کم تلاش و پشتکار بسیار زیاد انجام داده. از وقتی که من دادی سپاسگزارم. شاکرتم. نه من لطف نداشتم، اهل لطف داشتن و لطف کردن هم نیستم، واقعیت رو گفتم. به هر حال بچه‌هایی که طرفدار یعنی تفکرات ایرانگرایی و ملیگرایی هستن باید بدونن که باید کنار شما باشن، باید صدای شماها باشن، نه اینکه برخیشون بیان تخریب بکنن اون کاری، اون هدفی که فرقه جنوب و جمهوری اسلامی میخواد رو خواسته و ناخواسته دنبال بکنن. واقعا کریه و ناپسنده که وقتی که این همه اتفاق خوشایند اطراف شاهزاده رضا پهلوی افتاده، بدون تردید تک تک بچه‌هایی که اطراف شاهزاده رضا پهلوی هستن در این اتفاقهای خوشایند سهم داشتن و نقش داشتن و شبانه روزی کار کردند. چند ماه پیش برگشتم گفتم که آقا اینا دنبال فرقه جنون و
کسی که در رأس فرقه جنون ایستاده و نشسته و از تو لپ لپ درش آوردن که رهبرسازی بکنن، دنبال سهم خواهیست. اینا شاهزاده رو محاصره کردن که بتونن برای خودشون یک کتی بدوزند. اینها دنبال این چیزا هستن. یه اومدن گفتن که نه و نمیدونم تنگستانی داره رو هوا حرف میزنه. خوشحالم از اینکه زمان داره میگذره و کم کم داره همه چیز مشخص میشه. در مورد اطرافیان شاهزاده چند ماه پیش گفتم که آقا به جای توهین کردن صدای اطرافیان شاهزاده باشید، حمایت بکنید، در سوشال مدیا حمایت بکنید ازشون. اومدن گفتن که نمیدونم تنگستانی داخل تیم ایناست و من داخل تیم هیچ کس نیستم. من تنها کسی رو که میشناسم و بهش باور دارم و تا زمانی که زنده هستم کنارش خواهم بود شاهزاده رضا پهلوی است. شاهزاده رضا پهلوی هم به باور من یعنی ایران، یعنی فردای ایران. در نتیجه من تو تیم ایران هستم. با هیچ بنی بشری هیچ تیمی ندارم. با سعید قاسمی نژاد هم جدا از مصاحبه ها رفاقتی ندارم. هر وقت پیامی دادم واسه مصاحبه خیلی رسمی با یکدیگر برخورد کردیم، خیلی رسمی با یکدیگر صحبت کردیم و در حد اینکه آقا کی وقت دارید فلان تاریخ، آقا متشکرم فلان مزاحمتون میشم و اینجور چیزها بوده. هیچ تیمی نیست. اون توهمی که فرقه جنون داره تزریق میکنه که نمیدونم اینا اتاق فکر دارن، هیچ اتاق فکری وجود داره. حداقل من سراغ ندارم، من خبر ندارم. و یه نقدی هم که به مردم، به ملی گرایان میتونم بزنم اینه که و باید بزنم اینه که آقا در سوشال مدیا باید قدرتتون رو بیشتر از گذشته بکنید. سعید در صحبت‌های پایانیش اشاره کرد که نباید همه چیز رو دوش شاهزاده بندازیم. دقیقاً همین آقا، داخل سوشال مدیا هر کدوم از شماها یک تریبون هستید. نگاه به برنامه‌ها، به پست‌ها، به اون چرندیاتی که فرقه جنون یا اینکه افراد امنیتی پنهان جمهوری اسلامی دارن می نویسن، منتشر میکنن، میسازن، نگاه کنید ببینید چطور از طرف همفکران خودشون دارن حمایت میشن، دارن پروموت میشن، دارن نمیدونم صداشون منعکس میشه. شما این کار رو نمی کنید. باید بلند شید، باید یکم سریع به جای غر زدن، به جای اینکه خودزنی بکنید و اطرافیان شاهزاده رو بزنید، باید توانایی هامون رو بیشتر بکنیم، حضورمون رو بیشتر و بیشتر بکنیم، باید حضورمون رو پررنگتر بکنیم. و در پایان لایک کنید، کامنت بذارید. اصلا برنامه منم نخواستید آقا داخل سوشال مدیاتون به اشتراک نذارید، هیچ کاری نکنید. مابقی برنامه‌هایی که بچه‌ها دارن میسازن، حتی تو داخل ایکس نوشته‌هایی که نمیدونم امیرحسین اعتمادی، سعید قاسمی نژاد، مابقی بچه‌ها دارن مینویسن، بعضی وقتا کدهایی دارن میدن که اون کدها حقیقت و واقعیت پشت پرده است که با شفافیت با صراحت نمیتونن بگن، چون عواقب حقوقی و قضایی و اینها میتونه واسهشون داشته باشه. هوشیار باشید آقا. لایک کنید اگر دوست داشتید کامنت بذارید. اونایی که بیرون از ایران هستن اگر دوست داشتید میتونید پایین سوپر چت و تانکس رو بزنن، از مجله تصویری سینما رکس حمایت مالی بکنند. اونایی که از طریق پیپال بخوان کمک بکنن میتونند در اینستاگرام و توییتر دایرکت بدن تا مشخصات پیپال رو بهشون بدم. اگرم نخواستید واقعا من خوشحال میشم از اینکه بتونم صدای شما باشم، ولی فقط من صدای شما نیستم، صداهای دیگری هم هست. این نمیگم فقط من رو حمایت کنید یا اینکه سنگ خودم رو بخوام به سینه بزنم، نه، من سنگ ایران و سنگ فردای ایران رو به سینه میزنم و نگران ایران هستم. من دلواپس ایران هستم، چون خیلی چیزها رو میدونم ولی خب نمیتونم مطرح بکنم به خاطر محدودیت هایی که وجود داره، به خاطر اینکه اونا پول دارن، وکیل دارن، ما خیلی چیزها رو نداریم. آقا ملت شریف ایران، درد و بلاتون به جونم بخوره. ملت شریف ایران بی قضا بلا باشید. ملت شریف ایران، مرواتون به همه روزه. جنگ زده تک تک شما محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.